салому дуруд ба бинандагони шабакаи моҳвораи Паём ТВ. бо дархости зиёди шумо бинандагон дар ин навор бароятон омӯзиш медиҳем ки чӣ гуна бояд ба шабакаи моҳвораии мо пайваст шуд. барои ин харидани мавҷгири нав лозим нест ва танҳо бо пайваст кардани як сараки мавҷгири LMB ё ҳамон галовкаи иловагӣ метавонед ин корро анҷом диҳед. ин мавҷгири ҳотбёрд аст ки бештари шумо аз он истифода мекунед. нигоҳ кунед. ҳотборди 13 дараҷаӣ ва ин ҳам шабакаи PMC Manutу. бо ҳамин мавҷгир шумо метавонед ба моҳвораи Eutelsat пайваст шавед. барои ин як дона сараки мавҷгирӣ лозим дорем, як дона дастақайчӣ ва як дона хамут. дастақайчиро бо хамут рӯи сараки мавҷгирии ҳотборд мечаспонем. симро бо LMB Eutelsat пайваст ва сипас танзим мекунем. ин ҳам моҳвораи Eutelsat ва ин шабакаи Manutу ки дар аввалин мақом пайдо шуд ва ҳоло мо онро танзим мекунем. инак моҳвораи Eutelsat танзим шуд ва чуноне ки мебинед фосила байни ҳарду сараки мавҷгирӣ хеле кам аст. акнун метавонед бо ҷустуҷӯ дар ин моҳвора шабакаи Паём ТВ-ро ҳам пайдо кунед. чуноне ки мушоҳида кардед, заҳмати зиёде сарф нашуд ва пайвастанаш ҳам бисёр осон аст. акнун ки ёд гирифтед, ҳар як аз шумо метавонед аз таҷрибаи пайвастан ба шабакаи мо як навор сабт намоед ва ба мо ирсол кунед. беҳтарин навор ба ҷои ин навори мо ҳамчун навори омӯзишӣ истифода хоҳад шуд. мо метавонем барои бехатарӣ садои шуморо иваз кунем. бо мо бошед ва барномаҳои Паём ТВ-ро пайгирӣ намоед. нишонии мо дар моҳвораи Eutelsat. моҳвора Eutelsat 7B، мавқеият 7 дараҷаи шарқӣ، фреконс 11262, суръати нишонӣ 27500, поляризатсия HFEC 5/6. خب سلام علیکم هموطنان گرامی، تماشابینان محترم. اینک باز ما همراه با شما هستیم. من علیم شیرزمانов، معاون رهبر پیمان ملی تاجیکستان و هر شنبه ساعت 3 با وقت ورشاوه و ساعت 6 با وقت دوشنبه من در خدمت شما ام و حالا ما با شما از ابتدای سرشوی برنامه شاهد یک نوار تبلیغاتی شدیم که با چه رقم می شود در موارد Eutelsat ما رو پیدا کرد. تا جای ما درک داریم در قلمرو آسیای مرکزی و منطقه همون آسیای شرقی، همه در همه دولت هایی که شما سکونت داشته باشید می توانید ما رو پیدا کنید. متاسفانه الان چنان به نظر می رسد که در تاجیکستان تعداد کمی تماشابین داریم. برای همین من از شما احترامانه می خواستم که با همین از زمین نوار تبلیغاتی استفاده کرده در تاجیکستان و سایر کشورهایی که همجوار با تاجیکستان، در قزاقستان، در قرقیزستان، در افغانستان، در ایران می توانید ما را پیگیری کنید و با ما همراه باشید. همزمان با این من از شما می خواستم که در کانال یوتیوبی پیمان ملی تاجیکستان ابونه شوید، آن را پسندید و با دوستان آن را خوب پهن کنید
و بگذار همین برنامه ما رو هرچی بیشتری هموطنان ما تماشا کرده باشند. خب بنده و دیگر رفیقانم که در این کانال ما هر هفته و بعضی برادرها چیستر یعنی هر روز شاید در هفته 2 مرتبه زور میکنم. ما هرگز ادعای روزنامه نگاری نداریم یا ادعای بلاگری نداریم، گرچنده که من افتخار میکردم اگر یگان برادران اعتراف کنند یا یگان از ما تعریف کنند که ما یعنی یک روزنامه نگار خوبیم یا بلاگر خوبیم، لیکن ما ادعای این رو نداریم. همه اون موضوعی که ما هر روز بررسی میکنیم مقصدشون، ما همچون سیاستمدار مقصدشون متوجه کردن مردم، یعنی دقت شما رو جلب کردن به اون مسئله هایی که ما آنها رو مسئله های خوب مهم میشماریم و هر هفته در شبکه ها و در سامانه ها پیگیری میکنیم کدام مسئله های داغ روز هستند و در گرد همون مسئله ها ما نظرمون رو با شما پیشکش میکنیم. برنامه که ما داریم دفعه گذشته یک برادری در آخر برنامه وارد شد و خب دعوا کرد که شما کجا رفته استادید، ما نو وارد شدیم. یعنی میخواهند که اما ناظر که خیلی معمولی شده است امین یعنی استریم کردن و در برنامه وارد شدن خب هرچی بیشتر تماشابینان و بحث ها رو به هر جا کشیدن، من این رو اونقدر به مقصد موافق نمی شمارم. البته که باید چنین برنامه ها باشن، نه ولی نه همه برنامه ها باید و چنین یک شیوه برده شوند. ما با آهسته با همین شبکه های اجتماعی، با همین اینترنت ما آهسته رفتیم از کتابخوانی تماما دست کشیدیم، از مجله خونی و روزنامه خونی دست کشیدیم، آمدیم از ژورنالیستیکای کتبی گذشتیم، آمدیم به ژورنالیستیکای نواری و دیگر نمودها و مردم تا حد تنبل شدند که همین برنامه هایی که در آن یعنی یک برنامه های دعوایی نباشند و برنامه های خب بحث برانگیز نباشند، عادتاً از تماشاشون خودداری هم میکنن. به همین خاطر بنده نمیخواستم که در این برنامه ما از همان شیوه کار گیریم. شما میتوانید در خب کامنتاری ها درخواست های خودتون رو نویسید، سوال های خودتون رو نویسید، بحث های خودتون رو با مؤلف برنامه یا با یک دیگر در همانجا با ما در همانجا گذارید و ما از آن بهره میبریم، استفاده میبریم اگر او دشنام تغییری یکدیگر نباشد. یعنی ما میتوانیم از آن استفاده برده در برنامه های من بعد خود از آن استفاده بریم، به سوال های شما پاسخ دهیم و با همین فرمت نیت داریم که همین برنامه را پیاده سازیم. خب برنامه ای که هر هفته میبرم، من در طول هفته برنامه هایی که خودم به اونها متوجه شدم و خودم در اونها یک کمبودی از نگاه سیاسی دیدم و الترناتیو برای اون من در چیزم دارم، در اندیشه هم دارم که چه رقم باید کدام الترناتیو به جای اون است. خب هفته گذشته البته که خبرها زیاد بودند، از همه خبر مهمترین خبر ورزشی بود که دسته المپی تاجیکستان از نمودهای گشتین و نمیدونم 3-4 نمود شرکت کردن در المپیاد و متاسفانه به نتیجه نظررسی نائل نشدیم و در شبکه‌های اجتماعی از طرفی حتی روزنامه‌نگاران و زیایان تاجیک نسبت ورزشکاران ما با طنز یا با یک نمود
کنایه و طنز نسبت ورزشکاران ما ابراز نظر کرده بودند و بنده میخواستم کمی دقت رو یگان نفر دقت رو به آن نکرد که چرا ما با چنین نتیجه یکم چرا ما هیئت خیلی محدود رو در المپیاد داشتیم، یعنی خیلی تعداد کمی ورزشکاران در المپیاد شرکت داشتند و دوم چرا به چنین نتیجه خب پس اون رو جنبست کردیم و آیا ورزشکاران ما در اینجا مقصر بودند یا یگان چیز دیگر؟ بنده میخواستم به شما از شما همه ما از خودمان سوال کنیم که آیا همین ورزشکاران ما که تاجیکستان رو در المپیاد معرفی کردند، آیا دولت تاجیکستان، آیا ملت تاجیک برای ظهور کردن چنین ورزشکاران یگان چیز داشت، یگان چی میگیم، یگان یعنی ما یگان دولت تاجیکستان یا ملت تاجیک یا ما از مکتب شروع کرده تا به المپیاد رسیدن این ورزشکاران یگان چیز داشتیم اونجا، یگان خودمان با اونها کمک کرده بودیم. ببینید المپیاد در نتیجه المپیاد برای یک دولت چی نشون میدهد؟ آیا چنین نمود ورزش خود گشتین باشد، خود ورزش والیبال باشد یا دیگر ورزش، آیا چنین نمود ورزش در این دولت عمومی است؟ آیا عمومی مردم دسترسی به تالارهای ورزشی که در آنها همین نمودهای ورزش تمرین میشوند ما دسترسی داریم؟ آیا مبلغ گذاری کافی از طرف دولت نسبت ورزش است؟ خب خودتان قضاوت کنید که همه خب ورزشکارانی که ما روان کردیم همه اونها با مهنت خود و حتی نه در تاجیکستان به این نتیجه ها رسیدند. اونا رفتن شدن مهاجر مهنتی، در مهاجرت مهنتی خب با ورزش شوق و رغبت که داشتن با ورزش در هیچ کس اونها را در دیگر دولت ها اگر ورزشکار باشد ورزشکار با ورزشش معاش پیدا میکند، در ورزشکاران ما البته که با ورزش معاش پیدا نمیکنند. برای همین در طول 4 سال اونها باید در سبقت های دنیا، در سبقت های جهانی بین الخلقی، در اون سبقت هایی که اونا رو ریتینگی میگویند، یعنی در اونا ریتینگ خال ها برای المپیاد میگیرند، آیا در همه سبقت ها اونا امکان شرکت داشتند؟ برای شما یک مثال میارم. چند سال پیش، اون وقت هنوز من در تاجیکستان بودم، یک جوان از نمود کیوکوشین در کیوکوشین کایدو در بازی های آسیایی را خط یافت، ولی چون مبلغ نداشت فدراسیون به او گفت که پول برای خودت بیا میروی. خب ما از این با خبر شدیم، به قبول رئیس ولایت در آمدیم. رئیس ولایت اون وقت قادر قاسم بود و حتی امر کرد که با شعبه مالیه که برای این بچه 8000 سومانی جدا شود. خب خیلی سپاسگزاری کردیم، ولی اما کودک با پول از کجا یافت پدرش، با پول خود او را روان کرد. این 8000 سومانی که گفتیم، یعنی رئیس ولایت که وعده کرد، با چند مشقت بعد 5 ماه این بچه 4000 از اون را دریافت کرد که این تو مبلغ قرض هایی که پدرش قرض کرده بود نشد.
یعنی ورزش ما در چه حالت قرار دارد؟ امروز بینید در هر سال در تاجیکستان یک یا دو بار سبقت های ورزشی فرض کردیم از ورزشی که در بدخشان معمول ترین است والیبال بازی و والیبال بازان تاجیکستان، یعنی در تاجیکستان اساساً والیبال بازان بدخشانی ها هستند و طول ممکن 20 یا 30 سال است که تیم یکاچین تاجیکستان از رشته والیبال بازی در یگان مسابقه بین المللی شرکت نکرده است. برای چی؟ برای آن که در همه ساحه های ورزش کسی مبلغ داشته باشد، هنرم نداشته باشد، او به سبقت ها می رود، به سبقت های بین المللی می رود. البته که حاضر ما اگر دشنام کنیم، اگر تنقید کنیم ورزشکاران ما را که مثال سامان یا کامرانشاه را که آنها نتوانستند به نتیجه نائل شوند، ببینید نمی شود که یک ورزشکار در یک دهه خود چنان نتیجه گیرد که در بازی المپی به نتیجه نظررس نائل شود. یعنی در یک دهه خود چقدر مشق نکند، چقدر خوب تالار خوبم نداشته باشد و مشق نکند، او اگر تجربه بین الخلقی نداشته باشد سامان به همین خاطر نتوانست، چون که اون امکانیت هایی که دیگر ورزشکاران امان خود امان سیاووش ظهوروف امان امکانیت هایی که داشت، کاش که امان امکانیت ها را به جای سیاووش امان بک صبوری به همین سامان محمد بک میداد و این سامان امروز چمپیون میشد. او سیاووش البته که در همه سبقت های بین الخلقی که ریتینگ المپی میتید اگر مبلغ داشت و در اون شرکت کرد، البته که او خالهای ضرور برای شرکت در المپیاد رو به دست میاره. البته من نسبت این جوان بدبینی ندارم و نمیخوام بگویم که او خب ارزش چیز رو نداشت، لیکن چون ما سیاست یگانه دولتی در اینجا نداریم، ما اولویت ها رو نمیگذاریم و ما امروز خب در شاید بجای همون مبلغ هایی که برای فوتبال مصرف می شود که به یگان نتیجه نمی رسیم، شاید اگر به خب ورزش سبک اون رو مصرف می کردیم از حساب بودجه، البته شاید در ورزش سبک ما به نتیجه می رسیدیم، چون که در آنجا خب در فوتبال اگر در یک تیم 25-30 نفر باشد با دختر و با دیگرش، در ورزش سبک ما می توانیم 2-3 ورزشکار را با 2-3 ترینر 5-6 نفر مبلغ گذاری کنیم. غیر از این بنده خودم که در یک وقت محاسبم در شعبه معارف بودم، در خاطر دارم که مکتب‌های سپورت ورزشی، در مکتب‌های ورزشی یک وقتا معاش خیلی خوب را جاری کردن و خیلی هوسمندم شدن همین مربی‌های مکتب‌های ورزشی ما و نتیجه های را هم به دست آوردن، لیکن متاسفانه بعد چند 2-3 سال آمدند و همین مبلغ ها رو، یعنی همین معاش های اونا رو خیلی کم کردن. یعنی اون علاوه پول هایی که برای تربیه فرض کردیم استاد ورزش، نامزد به استاد ورزش، چمپیون ها می دادن، اون رو از بین برداشتن و البته که عوضمندی از بین رفت. برای همین این در اینجا خیلی وسیع نکنیم، برای اون که در المپیاده های ورزشی ما به نتیجه نظررس نائل شویم، ما باید از همین تجربه که امروز
تجربه خیش و تبورچگی است. اگر فرزند من یک ورزشکار با لیاقت باشد، این الکی درد من است که چخیل از کجا مبلغ پیدا میکنم که او را در سبقت های ورزشی بین الخلقی روان کنم و او در آنجا صاحب اما خولهای شود که به المپیاد را یابد و علاوه بر صاحب خولها شدن او تجربه محاربه یا تجربه بین الخلقی را پیدا می کند و متاسفانه ما در همه سوها ما به خیش تبورچگی را داده ایم، به محلچگی را داده ایم. ببینید بدخشانی ها که اصلا بدخشانی میلیونر نیست تقریبا، که همه بیزنس که در گرد یک اویلا چرخ میزند. البته یک بیچاره بدخشانی پولدار همین قدر پولدار کلان نیست که فرض کردیم والیبال تاجیکستان رو پیش برد، لیکن چون والیبال تاجیکستان اصلا بدخشانی ها بازی میکنند، در اینجا مبلغ گذاری که تقریبا نیست. برای همین تا اون دمی که همین خشتبارچگی و محلچگی در ورزش از بین نرود، ما به نتیجه نظررس نایل نخواهیم شد در این سوال. خب از ورزش میگذاریم به علم. در اینجا باید من از شبکه یاری خواهم. فرهاد رحیمی پرزیدنت اکادمی علم‌های تاجیکستان اخیراً اعلام کرده است که خب ما بر ضد کرونا ویروس داروها 12 نمودی ماده های فعال بیولوژی را استحصال نمودند از گیاه ها برای کرونا ویروس. لیکن از بس که ما آزمایشگاه نداریم و خود ویروس رو هم نمونه ویروس رو هم نداشته، ما نمیتوانیم تشخیص دهیم که همون چیزی که حاصل کرده ایم آیا برای کرونا ویروس است یا برای یک چیز دیگر. خب البته که خنده میگیره دادم رو، لیکن این بسیار نگران کننده است اگر ما چنین یک پرزیدنت اکادمی علم ها داشته باشیم که موصوف خودش اگر علم فیزیک باشد، خب می آید در نشست خبری از کرونا ویروس صحبت می کند و که وقتی که ما بر اینها از سیاست دولت در مقابل کرونا ویروس، از سیاست دولت در مسئله های اقتصادی، از سیاست دولت در دیگر مسئله ها حرف میزنیم، البته از سیاست دولت حرف میزنیم چون سیاست مداریم، ما رو متهم به اون میکنم که ما در همه ساحه ها متخصص شده ایم، ما ویروسولوگ شده ایم و ما دیگر شده ایم. ما البته که ویروسولوگ نشده ایم، لیکن اون چیزایی که اون خبرهای خنده‌آوری که از اکادمی علم‌های تاجیکستان یک فیزیک میآید و میگوید که ما بر ضد کرونا ویروس از گیاهای شفابخش داروها و واکسین حاصل کردیم، لیکن ما نمیتوانیم، ما همون نمونه ویروس نداریم که بسنجیم که آیا این با یاردم میکرده است یا نه. این خیلی عجایب است. و باز این پرزیدنت از آن گیله‌مند بود که ما متخصص ویروسولوگو همون تجهیزاتی که به ما دادن، یعنی ما امارت داریم، بنا برای همین آزمایشگاه داریم، به ما نمیدونم به مبلغ چقدر و چیزم دسترس شد همین اسباب و انجام، لیکن حاضر متخصص نداریم. راه که کشوده شدن 15 متخصص ما رو 15 نفر رو به بلاروس روان میکنیم. در آنجا در دو ماه همین 15 نفر در 2 ماه میشوند ویروسولوگ که
لیاقت خب لیاقت پیدا کردن یا لیاقت حاصل کردن، لیاقت اختراع کردن خب واکسن ضد کرونا ویروس رو در 2 ماه پیدا میکنن و می آیند در تاجیکستان. میبخشید کمی سوسی شدم. می آیند در تاجیکستان و این 15 نفر دیگران رو می آموزانند. 15 نفری که در 2 ماه همین قدر عالم شدن که الکی دیگران رو می آموزانند و ما چیز میکنیم، ما ویروسولوگ میشویم و واکسین تاجیکی رو ضد کرونا ویروس آینده، شتام آینده کرونا ویروس که خدا نکند پیدا شود، اکادمی علم های تاجیکستان بر ضد آن ویروس نو رو که قابل است رقابت در دنیا کند پیدا میکند و به خاطر همین هم 600,000 یورو رو دسترس کردن. به خاطر همین که فرهاد رحیمی تواند واکسن رو استحصال کند در تاجیکستان و آن رو به دنیا معرفی کند و سودا کند، 600,000 یورو رو الکی آبولای کردن و ما خب ما البته متخصص ویروسولوژی نیستیم، لیکن البته همین 600,000 رو 600,000 هم یکم مبلغ برای چنین مقصد مبلغ خیلی کوچک است، ولی آیا می سازد که همین خیلی مبلغ ها رو مبلغ های گومانیتاری رو باز بگیریم و در یک پروژه نامعلوم آبولای کنیم. ببینید از دوره مرحوم محمد جان حسینی که پرزیدنت واقعی اکادمی علم های تاجیکستان بود تا به امروز تا چه حد این اینستیتوت یعنی این نهاد تا چه حد به پایان رفته است، یعنی سطح دانش و سطح علمی آنها پایان رفته است، حتی سطح پرزیدنت اکادمی علم های محمد حسینی و فرهاد رحیمی رو مقایسه کردن نمی شود و چه رسد به اون. ببینید اگر عضو وابسته اکادمی علم ها یتیموف باشد، از این اکادمی چه توقعی باید داشته باشه؟ خب کمک چیز کردم، ترتیب از پیش برای خود چیز کرده رو ویران کردم. دویم مسئله من داشتم که مسئله مهمتر از فرهاد رحیمی مسئله مرادعلی علی مردانوف، برادری مرادعلی علی مردانوف، پرده علی مردانوف، بعد پرداخت 105 میلیون سامانی با بودجه از جوابگری جنایی برای آبولای کردن مبلغ‌های بانک ملی تاجیکستان که ریاست این بانک را مرادعلی علی مردانوف بر دوش داشت، ببینید آزاد شد. یکم ما در خاطر داریم که یک روزنامه‌نگار تاجیک، یک خانم تاجیک، خانم روزنامه‌نگار تاجیک چند سال پیش به خاطر 8,000 سامانی او را پرونده استاتیای قلابی بستند و به فکرم 8 سال از آزادی محروم کردند. به خاطر چی؟ به خاطر اون که او قلابی نکرد. اون دوره بود که زمانی بود که همه امروز هم مردم تاجیکستان اکثریت غوطه به قرض شدند، غوطیدند در قرض. اون دوره بود که مردم خیلی نادار بود از برای خوب رزق روزی پیدا کردن، از این قرض میکرد از اون قرض میکرد و متاسفانه نه همه
قدرت بر گرداندن قرض رو داشتند و این خواهرم که قرض شاید گرفته بود و نتوانست در وقتش برگرداند، پروکراتور بالاش پرونده جور کرد و او را از آزادی محروم کرد. ولی اینجا 105 میلیون که این هم البته که خیلی کم نشان داده شده است، اون 150 میلیون دلار وای سمیر ولیوتنی فوند چی می شود به توجیکی اونا که اوبولای کرد مراد علی مردانوف، شاید همین پرده علی مردان در همون قضیه هم دست داشت. و ببینید باشد من راضی هستم یک صاحبکاری از دولت به مانند امید 88 فرض کردیم قرض گرفت و دقت کنید امید 88 هنوز فرصت داشت، چند 1.5 سال دیگر داشت برای بازگرداندن قرض، لیکن اینا انتظار نشدن، او را به زندان بردن برای مبلغ خیلی کمتر از این. و من راضی می شدم اگر چنین صاحبکار به مانند امید 88 را برای برگرداندن اگر برقرار کند، امان سومای گم شده رو برقرار کند، به جوابگری نکشند، راضی می شدم. باشد پرده علی مردانوف هم خب باشد، راضی می شدم. شاید یگان مشکلی اومد، شاید دزدیدنی نبود و خب در گردش در آوردم اون 150 میلیون با یگان نیت دزدی نه و با نیت زیاد کردن باور کنیم و او رو از جوابگری جواب دهیم، به خاطر آن که او همین 105 میلیون رو از ممکن 500 میلیون برگردان. لیکن یک چیز رو ما نباید بخشیم، چخیل پرده علی مردانوف پول بانک ملی رو به یغما برده است در آن وقتی که مراد علی مردانوف رئیس بانک ملی بود است. خود قضاوت کنید. این فساد، اینا فساد رو در چی میبینن؟ اینا فساد رو در آن میبینن که یک منصبدار مبلغ رو به او برای پاره آوردن و اینا خودشون پسته و هم بسیار آدم را میکنن با همین را، یعنی کسی رو که اینا تصمیم گرفتن که در قربانی همین مبارزه بر ضد فساد باشد، همین یک آدم رو پسته و هم میکنن، پول در دستش میتیند و اینا فساد میگن. لیکن اگر من یک بانک باشم و فرض کرده مراد علی مردانوف یک بانک، من پسر او رو به کار گیرم، او پسر مرا به کار گیرد، خب و همین خیلی داد و گرفت داشته باشیم در دولت های مترقی، حتی همین هم فساد اداری می شود و همین کفایه است که همین من و مراد علی مردانوف هر دو زندان رویم. در اینجا فساد روی راست فساد است. مراد علی مردانوف رئیس بانک ملی، برادرش پرده میلیون های بودجه رو به یغما میبرد و از این میلیون ها یک قسم کوچک شاید 10% اون رو به بودجه برمیگرداند و این رو هم من میترسم که به بودجه نه به کیسه همون مفتشان برمیگرداند و ما خب این بنده خدا حتی داغ سودی رو نداشته میبراید، در حالی که برای مید اوباشی آدما داغ سودی میگیرن و بعد 15 سال هم نامزدیشون رو به وکیلی نایوی قبول نمیکنن، چون که 15 سال پیش تو با یک جوان بودی، با یک جوان دست به گریبان شدی و یک لعنتی پروکورور اون دوره هم بود است که و همین خاطر تو را داغ سودی کرد و تو حق نداری پگه وکیل شوی. لیکن این علی مردانوف ها باز چقدر منصب ها میگیرن. بینید در از پلوس یک مقاله اخیراً برآمده است که زمین هایی که یعنی هر روز از روز مردم تاجیک، مردم قشاق تاجیک اون زمین هایی که زمین های پرزیدنتی میگفتن و دیگرش میگفتن از آنها محروم شده ایستاده است
و همین بوی ها، همین همیان غوث ها صاحب زمین های اونها شده ایستادند و اونها در زمین های خود مردکار به همین علی مردانوف برین ها شدند. بینید علی مردانوف خودش، همین مراد علی مردانوف خودش صاحب چقدر چراگاه ها است، چراگاه هایی که امروز دیگر مردم عادی نمیتواند در اون چراگاه ها مال خود را چراند، چون که این صاحب اون مراد علی مردانوف است و مراد علی مردانوف چقدر پوده ها و چقدر اسب و دیگر دارد و همه این علاوه بر همه این برادرش می آید پول دولت رو می دزدد، پول دولت رو استفاده می برد، بگذار حتی اگر ندزدیده باشد و آن رو به گردش برآورده از اون درآمد انگفته گرفت و بعد 10 سال یا 15 سال 115 میلیون رو و 105 میلیون رو به دولت برگرداند، یا این خودش کفایت نیست که او زندان ابد گیرد؟ آیا زید سعیدوف جنایت وزنین تر اون حتی به آن جنایت هایی که اگر باور کنیم، اما تومت هایی که اگر باور کنیم که زید سعیدوف اونو رو واقعا انجام داده باشد، آیا همین پرده قطعی مراد علی هر دوش در یک جایگی با مصلحت پیشکی پروکورور محترم پروکورور گنرالی شما عادت دارید نسبت مردم عادی همین استاتیا رو، همه استاتیا ها رو همین خیل عملی کنید، یعنی با مصلحت از طرف گروه اشخاص با مصلحت پیشکی. و در اینجا گروه اشخاص هستند با 3 نفر شریکان مراد علی مردانوف امروز در پیگرد قانونند، یعنی خودشان اونا رو سر دادند از تاجیکستان و امروز در پیگرد قانونند و در قلمرو روسیه راحت بر سر میبرند و هیچ کس اونا رو استرداد کردنی هم نیست و استردادش رو طلب هم کردنی نیست. در مقابل یک بیچاره که یک دو سخن بر ضد همین رژیم یا یک دو لایک ماند، او را میگیرند استرداد میکنند، لیکن او 3 شریک جنایتی که مراد علی مردانوف قطعی پرده علی مردانوف کردند، اونها به نام و نشان در قلمرو روسیه گم شدند. بینید این یک خبر دیگر. ببینید اون چیزی که من از ابتدا گفتم، من ادعای روزنامه‌نگاری ندارم، ادعای بلاگری ندارم، فخر میکردم اگر روزنامه‌نگاری میتوانستم و اعتراف میشدم که من روزنامه‌نگارم، از این باعث فخر میبود، لیکن من ادعای روزنامه‌نگاری ندارم، ولی همچون سیاستمدار به همین نکته ها دقت شما رو جلب میکنم که خب ما را میپرسن که شما می آیید چیکار میکنید؟ انا ما که می آییم همه همین یعنی زمین ها به صاحبانش برگردانده می شود، یعنی اون چراگاه هایی که غیر قانونی در تاجیکستان تا به همین روز فروش زمین ممنوع است، زمین مال استثنایی دولت است، چراگاه ها خیل خصوصی کرده شدن، اونها رو البته که ارنده فرمت کردگی، لیکن همه اونها یعنی مردم عادی نمیتواند در چراگاه یا شیره کمال بینید، شیره کمال بگیرید، شیره کمالی که امروز اون را این حصار کردند اویله رحمانوف و شیره کمال. مثال ما در کودکی می رفتیم کو خودمون می آوردیم، در بعد سالهای 90 که بازارها یعنی شوروی که از بین رفت، بعضی بچه ها در بازار سودا هم می کردن، ما فقط برای خوردن خود می آوردیم. امروز در تل و تیپه های تاجیکستان تقریبا که
شیره کمال دستنورست شده است و شیره کمال را چیندن شیره کمال برای یک شهروندی که در پیش خونش در بالا در پیش اولیش همون تل و تیپه است و او مال حلال همون منطقه و همون ناحیه است، اون را امروز شرکت فراز اجازه نمیدهد، دل میکنند و جریمه میبندند و حتی زندان میبرند به خاطر اون که من برای خودم رفتم از تل و تیپه‌ای که حق حلال من است از اونجا شیره کمال. انا اینا را ما باز پس به مردم میدیم و به همین مانند ما به همین خاطر به همین مسئله و دست میزنیم به همین چیز. اخیراً هفته گذشته پروکورور گنرالی تاجیکستان به آلمان سفر کرده است و در خبر گفته می شود که مسئله استرداد جنایتکاران بررسی شده است. البته که این مسئله برای یک تبلیغات رسانه‌ای گفته شده است، لیکن باعث نگرانی است که آلمان یکی از دولت‌هایی که نسبت خودکامه‌های پساشوروی خیلی سیاست ملایم رو پیش گرفته است. همین پروکورور گنرالی تاجیکستان یکی از جنایتکارانی است که حقوق بشر را در تاجیکستان پایمال کرده است و این باید ممنوع الخروج از تاجیکستان باشد یا حداقل ممنوع الورود به عالم سیویلیزاسیون باشد. یعنی آلمان باید به چنین آدم‌ها حتی روادید ندهد. متاسفانه آلمان امروز دولت آلمان خیلی در این مسئله حقوق بشری خیلی چی میکند، صرف نظر میکند مسئله حقوق بشر را و این باعث نگرانی است. البته که برای استرداد کردن پناهندگان سیاسی و درخواست دهندگان پناهندگان سیاسی، حتی اگر همون مقامات همون پروکورور گنرالی آلمان خواهد هم این تاجیکستان نیست، این روسیه نیست، در اینجا او هم همین خیلی قدرت را نخواهد داشت، در اینجا همه دادگاه ها را میگذاری، همین چیز اینستانسیه ها را میگذاری، بعد شاید مسئله استرداد به وجود چیز بخیزد. یعنی تو خستن خود مسئله استرداد خیلی طولانی مهلت میخواهد. البته که در این مورد ما نگران نیستیم، ولی نگرانی من هم چون یک شهروند نوابسته از آن بگذار، من حتی در یک دولت خیلی دموکراتی زندگی میکردم، در یک دولتی که فرض کردیم در حاضر در لهستان که زندگی میکنم بگذار من شهروند لهستانم می بودم، این باعث نگرانی من میشد، چون که برداشت من از چنین از بشریت چنین است که مثال چنین خودکامه ها رو باید به گفت روسا نیروکپاژت نباشند، یعنی اونا را دست داده سلام کردن باید اور کنند همین دولت هایی که خود رو احترام میکنند. برای همین این باعث نگرانی است. و آخران موضوعی که میخواستم با شما اون رو در میان گذارم، این مسئله چی است؟ اقتصادی است. پیش از این من یک بار دیگر به شما خاطررسانی میکنم که همین الان برنامه ما پخش مستقیم در کانال یوتیوبی پیمان ملی تاجیکستان، همزمان با این در شبکه ماورایی پیام تیوی که در تاجیکستان اون دسترس است، در تاجیکستان اون چی است شما می توانید ما رو در آن پیدا کنید. خب می خواستم که در اول برنامه
یک نوار تبلیغاتی بود و در آخر برنامه نیز آن نوار رو خواهیم گذاشت و میخواهم که شما در ماوره ما رو پیدا کنید و خب خیلی ارزانتر ما رو تماشا کرده باشید، چون در تاجیکستان یوتیوب اینترنت خیلی گران است و سرعت اینترنت خیلی پست است. شما میتوانید در همان شبکه ماورایی ما رو پیدا کرده در آن ما رو تماشا کنید. اخیرا شیرعلی کبیروف وزیر اقتصاد و سرمایه گذاری، به فکرم بود نام این وزارت، گفته است که حاضر اینجا تاجیکستان حجم استحصال مواد صنعتی را به درجه افزوده است که در این افزایش کل دولت‌های مشترک المنافع و از جمله چین را از چین هم پیش گذشته است. یعنی 23.4% حجم گفته شده است حجم محصولات صنعتی افزایش یافته است. 23.4 حجم، ولی در حسابات بعد می‌آورد امین حجم را در یگان ساحه حجم را با تن، با کیلوگرم، با نمیدانم لیتر نشان نداده، فقط با سامانی نشان داده شده است. و حاضر بنده که اقتصاددان نیستم، خب کارشناس اقتصادی نیستم، ولی بعضی همچون شنونده، همچون خواننده شک میارم به این که از شما باور دارد که تاجیکستان در یک سال 23.4% رشد صنعتش کرده است و از چین هم پیش گذشته است در این رشد. البته در این رشد در اینجا نشان داده شده است که فرض کردیم اگر دیروز من 100 کیلو نوس استحصال کردم، نوس میکشیم تماکو، خب پارسال این سال 300 تن استحصال کردم. یعنی این نشانگر اون نیست که من صنعت من از صنعت چین پیش رفت، فقط همون نوسی که استحصال میکردیم کمتر زیادتر استحصال کردیم. لیکن متاسفانه از نگاه من اون نوس هم زیادتر استحصال نشد، فقط به خاطر تورم و به خاطر بالا بردن نرخ. از همین 23.4% گفته می شود که 34% معدن کویی، یعنی استحصال معدن کویی رشد کرده است. 34% معدن کویی. در اینجا به خاطر می آید امان کانهای طلای زرافشان و دیگر که اون را قریب رایگان به چین تسلیم کردیم، شاید در آنجا استحصال زیاد شده باشد. کانهای یاقوت و لعل بدخشان شاید رشد کرده باشند. خب نقره بازاردره که پره اونم به چین تسلیم کرده شده است، شاید در آنجا استحصال 34% رشد کرده است. لیکن بنده یک شک دارم، باور دارم که این همان ذخیره های بانک ملی تاجیکستان را به سودا زدن، چون اینها الکی بالای به گفت روسا بالای جامدان ششتند، اینها را بگریزند و ذخیره های طلا و ذخیره های سنگ های قیمت بهایی که بانک ملی تاجیکستان داشت به خاطر روز مبادا اونها رو به سودا زدند و اون در چیزم برآمد، در کدام امور برآمد که شویتزاریا یکی از در سال گذشته شویتزاریا بزرگترین شریک تجارتی تاجیکستان شد. از همه زیاد تاجیکستان صادرات به شویتزاریا کرده است. ما چرا به شویتزاریا صادر کردیم؟ ناس رو البته که به اروپا صادر میکنیم، لیکن باز چرا به شویتزاریا صادر کردیم؟ اگر
به فکر من همون ذخیره بانک ملی را که از سنگای قیمت بها و متال های رنگه عبارت بود، آن را به شویسر فروختیم و یکی از نشان دهنده هایی که 34% شد، این محض همین خودشان گفته ایستادن که استحصال معدن کویی همین قدر افزوده است و این رو باز تکرار میکنم به حساب پولی اینا میارن، به حساب متر کوبی نه، به حساب کیلوگرم و تانه نه، به حساب متر و لیتر نه، به حساب سامانی و دلار و ایورو. خب باز 33.4% چی بوده؟ صناعت خوراکواری یا خوجگی قشلاق به فکرم 33.4. در اینجا من گمان میکنم که باز همون مبلغ، یعنی مبلغ ببینید سبزی پارسال بود فرض کردیم 150 تین، این سال شد 15 سوم. خب البته که 100 برابر 100 برابر حدود 80 برابر قیمت شد و به همین مانند دیگر محصولات کشاورزی. اگر فرض کردیم من مثال عادی بیاریم، من در زمینم سبزی کاری میکردم، سال از 4 تا 8 لینچه سبزی حاصل میگرفتم. خب بگذار یک لینچه 30 کیلو باشد، 6 لینچه 180 کیلو، 180 کیلو سبزی گرفتم. دو سومی فروختم شد 360 سوم. استحصال همان 8 لینچه بود 360. این سال همان 8 لینچه را گرفتم او شد 3600. لیکن همون 8 لینچه بود، استحصال زیاد نشد، نرخ بالا رفت. یکم تورم، یکم انفلاسی که بقرب شوی اسعار ملی طول همین سال. بعد باز قوه الکتروانرژی به فکرم این الکتروانرژی بود 33% و خوجگی قشلاق 6 و چند درصد به فکرم، همین سبزی 6 و چند درصد. ببینید نیروی برق خیلی او هم باز نه با کیلووات و مگاوات حساب شده است بلکه با مبلغ حساب شده است. البته که با استفاده داده شدن دو اگریگات دیگر و گیس‌های خوب خرد و بزرگی که البته با کمک سازمان‌های خارجی هم کم ساخته نمیشن در تاجیکستان، استحصال زیاد شده است. البته استحصال نیروی برق زیاد شده است و علاوه بر این مبلغ‌های به دست آمده از سودای اون خیلی از حساب به قرب شوی پول خیلی زیاد شدن و از حساب بالا رفتن نرخ استفاده نیروی برق در تاجیکستان این مبلغ زیاد شد و از حساب فروش به خارج تا قریب ماهای مای که در ما لیمیت استفاده نیروی برق بود، اون برق به خارج فروخته می شد و البته مبلغ های معین به تاجیکستان وارد می شدن و این نشاندادهای به دست آمدن مبلغ ها از فروش نیروی برق البته که می تواند باور می کنم که 33% زیاد شده باشد. برای همین همه این دستاوردهای شیرعلی کبیروف بجز همین با فروش زدنی، یعنی بلند برداشتن نرخ‌ها و فروش یعنی زیادتر به دست آمد، قیمت‌تر شدن مواد باعث شد که آمارها خیلی بالا روند و ما جمهوری چین را هم در پس سر گذاشتیم و ما خیلی
رشد با میلان داریم در این ساحه و با همین به فکرم موضوع نه یک موضوع دیگر با شما اینا امروز خوندم. سرای قاسمووا را 15,000 اجنسی مبارزه با فساد 15,000 سامانی جریمه بسته است سرای قاسمووا را به خاطر آنکه موصوف در خانه مدنیت شهر کولاب به فکرم در شتات نرسپسان میگن بوده است و معاش به او حساب کرده می شده است. من باور دارم که البته او خودش این معاش رو نمی گرفته است، شاید به یگان نفر خیر می کرده است، یگان بیچاره شاید فراشی در آنجا باشد، شاید یگان نفر دیگری و در شبکه ها مردم ها جانبداری از سرای قاسمووا کردند. البته این آدم این چهره شناخته تاجیک باعث جانبداری است، لیکن در یگانه خبری که من جانبداری از حکومت میکنم در از حرکت های مقامات این همین آژانسی مبارزه با فساد شاید بار اول از روی خب تعییناتش کار کرده است. یعنی نفری که در شتات نرسپسان گفته مردکو است، یعنی در همین کارخانه در حساب است که او در اینجا کار میکند، او حداقل روز 4 ساعت باید در اینجا حضور داشته باشد، یعنی به کار بیاید، از کار رود. خیلی می شود که یک آدمی که خودش باز مردم ها دعوا میکنن که خب اونجا دلیل آورده شده که آژانسی مبارزه با فساد دلیل آورده است که این سرای قاسمووا اصلا در کولاب زندگی نمی کند، چخیل در اینجا کار اومده میرفت است. درست میگن، چون که در اونجا تابل است، آدمی که به جای کار میآید در تابل او را هست میکنند، کسی ناومده است نیست میکنند. این ترتیب کار است. آخر دیگر من این خانم رو خیلی احترام قائلم و اون چند شاید در کمیته فرهنگی و در همان کلوب فرهنگی یا در نمیدونم خانه فرهنگی معاش زیاد از 3,000 نباشد و اون باید همان آدم در البته که نمی شود. من در خوروغ فرض کردیم در یک مکتب در خوروغ من گویا معلم هستم و خودم در دوشنبه زندگی دارم، این چه خیلی می شده است. شاید در دوران کرونا ویروس در دیگر کشورها امکان پذیر باشد، در آن جایی که اینترنت وجود دارد. در تاجیکستانی که ما اینترنت نداریم، در اینجا این هم غیر امکان است، یعنی فاصلوی آموزگار درس دادن این غیر امکان است. برای همین البته که در یک از چند 6 خبری که از وزارت ها و از نشست های خبری و در این هفته آمدن، یگانه خبری که من همین عیبدار این خبر رو، یعنی آژانسی مبارزه با فساد ولایت ختلان رو جانبداری میکنم. تعیینات این اداره همین خیلی است که به من فوردم نفورد تفتیش کردم، آدم در جای کار نیست، آدم همه میدونن که او چند صد کیلومتر از جایی که گویا در اونجا در در فهرست کارگرها است، او در آنجا شرکت ندارد و درست کردن که همین خیل برگرداندن پول رو طلب کردن و سرای قاسمووا دو چیز کرده است که خب دیگر در معرکه هایی که ولایت ختلان، یعنی وزارت شعبه فرهنگ ولایت ختلان یا ریاست فرهنگ ولایت ختلان برای وخوری پرزیدنت و یگان دیگر معرکه ها تشکیل می کند، من شرکت نمی کنم. البته اینم
و البته شرکت میکند اگر فرض کردیم پگاه رحمانوف بیاید و باز رایو و کسی را دعوت نکنند اینا دوان میروند، چون این جرأت رو نخواهند داشت. البته میرود، ولی امروز شاید در معرکه هایی که در آن معرکه های عمومی جمهوریوی نباشد سرای قاسم و دیگر شرکت نخواهد کرد و ریاست فرهنگ هم همین گپ گفته است که ما سرایو رو از دست دادیم. خب تماشابینان محترم، با همین برنامه هفته‌ای ما پایان میرسد. تا هفته آینده شما را به یزدان پاک میسپارم. خداوند یار و مددگار همه ما و شما باشد. سلام و درود به بینندگان شبکه ماهواره پیام تیوی. با درخواست زیاد شما بینندگان در این نوار برایتان آموزش می دهیم که چگونه باید به شبکه ماهواره ما پیوست شد. برای این خریدن موجگیری نو لازم نیست و تنها با پیوست کردن یک سرک موجگیری LMB یا همان گلافکه علاوگی می توانید این کار را انجام دهید. این موجگیری هاتبیارد است که بیشتر شما از آن استفاده می کنید. نگاه کنید. هاتبیارد 13 درجه‌ای و این هم شبکه PMC منوتو. با همین موجگیر شما می توانید به ماهواره یوتلسات پیوست شوید. برای این یک دانه سرک موجگیری لازم داریم، یک دانه دست قیچی و یک دانه خمود. دست قیچی را با خمود روی سرک موجگیری هاتبیارد می چسبانیم. سیم را با LMB یوتلسات پیوست و سپس تنظیم می کنیم. این هم ماهواره یوتلسات و این شبکه منوتو که در اولین مقام پیدا شد و حالا ما آن را تنظیم می کنیم. اینک ماهواره یوتلسات تنظیم شد و چنانی که میبینید فاصله بین هر دو سرک موجگیری خیلی کم است. اکنون میتوانید با جستجو در این ماهواره شبکه پیام تیوی را هم پیدا کنید. چنانی که مشاهده کردید زحمت زیاد صرف نشد و پیوستنش هم بسیار آسان است. اکنون که یاد گرفتید هر یک از شما می توانید از تجربه پیوستن به شبکه ما یک نوار ثبت نمایید و به ما ارسال کنید. بهترین نوار به جای این نوار ما همچون نوار آموزشی استفاده خواهد شد. ما می توانیم برای بی‌خطری صدای شما را عوض کنیم. با ما باشید و برنامه های پیام تیوی را پیگیری نمایید. نشانی ما در ماهواره یوتلسات. ماهواره یوتلسات 7B، موقعیت 7 درجه شرقی، فریکانس 11262، سرعت نشانی 27500، پولاریزاسیا HFEC 5:6.